دوستان و قومای گل سلام. از این پیش ما که است 4 ویدیو جور کردم تحت یک دنه سیریز که منی ازو مقصد از ما بود که چطور تو اولویت سازی منی، لیکن برای پریکویزیت ازو یعنی به عنوان مقدمه اولویت سازی که است ما گفتم موزرتی کلیریتی آف مایند داره، مطلب تو و دوی گفتم که هیاهو یا مطلب هایپی که منی मीडिया माए खास तौर पर यामनी मर्दों माए चाहे कि मतलब वो हाइप मनी मार्केट बाशा, चाहे कि मसलन कैसे हाइप सियासी बाशा या कि मसलन कैसे वो हाइप टेक्नोलॉजी बाशा, बहरहाल उना कैसे में तना जहना क्लाउडी करना व ख़ास तौर पर हया हवाई सियासी में तना बेखी अवलवियताई न सिर्फ एक शख्स बदली करना, बाज़ औक़ात कैसे अवलवियताई या कौम कैसे में तना तब्दील करना। खूब वो मतलब 4 दना सीरीज़ जो वीडियो बुत एक कैसा पंजुमना ویدیو است دمزو سیریز که مقصدی امروزنا تاپیک امروزنا ویدیو که بسیار بسیار در نظر از ما اهم است. خب منی از این ویدیو ما که یک دنه مفروضه پیش نم، یک دنه هایپاتیسیز پیش منم. ما خو مطلب از خاطر زو احتیاطا نور مفروضه یا که است اور هایپاتیسیز مگم، لیکن حقیقت است که مطلب طور میتونه حتی در عنوان یک تئوری بگی، یک دنه تئوری تاریخی که است یا یک نظریه تاریخی و اون نظریه چیز است که مطلب در نظر از ما او کلانترین عامل، او کلانترین فکتر که باعث شکست آزرگو در دوران عبدالرحمن شد او کدام عامل است و وجه از خاطر زی ما در او مگم مطلب مفروضه در او پیشنم یا تئوری پیشنم ار انگل که شما برایش قبول دارین. وجهش از خاطر ازی است که مو امی تمام ویدیو 4 دانه که ما جور کرده، مقصد از ما بود که تو کلیریتی آف مایند داره و ازره از قوم کلیریتی آف مایند درباره تاریخ و از خاطر ازو زر در خاص طور پر دوری عبدالرحمن را که او کسته و او وجوهاتی که مطلب دور عبدالرحمن ازره شکست خورد. کلیریتی آف مایند اگر مو اونجی داشتی بس در تروی ازو کسته مو دا یک از تروی زو کسته مو یک او مطلب مور هلپ منه از گاید کسته مور کسته برای مو راهگشا میشه برای که مو بفهمی که خو عبدالرحمن خوال دور شکسته از او جنگی که مثلا کسته شده بود از 1890 در کسته بعضی ها کسته او از 1880 کسته کرده میگره دیگه دیپنده که مثلا تو کی تو نه 1880 1890 1893 94 چرکو مختلف واقعا شده، یک واقعا نبود، سیریز واقعات کسته بود. به هر حال دیگه از او زمان کسته تقریبا 140 145 سال یا 135 سال دیپنده مطلب تو کدام چی رنگ مطلب کدام تاریخ رکسته تو بنیاد میلی. به هر حال کم سے کم 130 سال کسته از او دور تیر شده، بازم ازره نتنسته که بله پای خو استاده شنه. خب اگر مثلا او مفروضه تاریخی که ما در او میخوایم پیش کنم منی از ویدیو او کسته برای مو راهنما جور میشه که مو بفهمیم خوی 130 سال منی زندگی یک قوم بسیار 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 کلان دور است. شما در منی زی سنچری که مطلب تیر شد وش کردین که قومات بود منی 20 سال 30 سال کسته پورا شکلی ملک خور چینج نه، پورا شکلی قومش بدلی میشه دیگه. قومایی که مطلب فول زیر دست بودن زیر پای بودن بال میشن منی تقدرترین قومای دنیا کسته بدلی میشه. پس ازره کسته چرنت رسته و ریزه قومم نی که مطلب مو بگیاره ازره کسته تعداد کم است یا کمزور است یا ضعیف است، بعضی هم که جغرافیش بس است، نه تمام ازی عوامل کسته صحیح نیست. مو میگنی بسیار بسیار ریزه قوما کسته. یعنی متحده عرب امارات چی قضا در نظر شما؟ قطر کسته چی قضا است در نظر شما؟ مطلب شما رول شر توکن سیگنیفیکنس توکن یا مطلب منی یورپی ملکا مطلب سوئیس مطلب چی قضا است؟ سوئیزرلند ما گپ شو میزنم یا فر مثال کسته فنلند بگر سویدن بگیرم نه خو یا زو کدام لیتوانیا کسته تو بگر این ریزه بیبی ملک هستن خود در نسبت از نه خو ازره بسیار کسته کلانتر قوم است اگر مطلب موتوخ کنی. خب به هر حال مطلب بسیار یک بلوک ریزه اقوام دیگه هم کسته ده یک بلوک جای دیگه دنیا است دیگه، یک بلوک مردم است که منی مشکل جغرافیا زندگی نه
یال دیگه مثلا شما اسرائیل تو کنگرد برچ پورش عرب است پورش کسته خلاف شسته لیکن تو کی تمامی چطور خب کده. خب به هر حال ما نمیخوایم ویدیو کسته دوردراز نه، مقصد از ماست که شورت ویدیو باشه. خو این مفروضه که ما میخوایم پیش کنیم مطلب گایدلاین میشه، نه صرف که جواب زور مددنی از اون بعد کسته مو سولوشنی که پیش کنی بوگی که یاری سولوشنایی که ازرگو قصدیره برایش کار کرده و این سولوشنی که یالی بعضی ازرگو کسته درو پیش منه اینا کسته چرا برای زو کسته کامیاب نمیشه مو کسته الټرنیټیو از چیز است بس ما برای زو کسته یک سولوشن پیشنم. یعنی این پنجمنه ویدیو است از این سریز کسته بس دو دونه ویدیو دیگه هم کسته ما برای زو کسته جور منم بس امی پوره انزیناره مثلا امی توتال آف دنه ویدیو ما میخوایم کسته در صورتی یک پلیلیست کسته بله یوتیوب بیلم تاک مثلا دوستایی که اینترستد است 1 2 3 4 5 6 آفتنش مطلب بیگرامی مطلب خلاصی تمامی از نه یک هی تاپیک است. ما خالی اول خواستم یک برایش گراوند ورک کسته جور کنم دولی زو گراوند ورک کسته مفروضه پیش کنم د بنیاد زو کسته ما سولوشن پیش کنم. اصل ما مقصد ما سولوشن بود لیکن ما در نظر از ما بود که اگر ما خالی سولوشن پیش کنیم شاید ذهنا برای زو تیار نباشم زو خاطر دیگه برای فهم زو ما مجبور من قضیه گراوند ورک کسته کنم. خب مو کسته موری موضوعی زی ویدیو کسته منی زی ویدیو کسته صرف ما هایپوتزیس کسته پیش منی یا مفروضه یا شما میتونین نظریه رم کسته اردنوان نظریه بگن. خب او نظریه چیز است؟ نظریه ای ترسته که ما کسته تاریخ را نه قصد دور مورم نه قصد از جدید از دور کسته شروع بلکه ما کسته از او دور شروع که اور کسته ما کسته گن نه ما نمگو مطلب کسته ایر تاریخ دانا کسته نام داده مغربی تاریخ دانا نام داده اور مگه گن پاوندر امپایر کسته ای علاقه کی آزرگو استه ده یک زمان کسته اینجی سی دن ترک امپایرز کسته یا ترکو مونگول کسته امپایرز دیزی علاقه کسته دامینیت میکردن پورا علاقه همی که مثلا تو سنترال ایشیا رو بگر میدل ایست بگر ساوت ایشیا رو بگر پورا امزی علاقه کسته کی مو کسته چیزا مگی اکثری علاقه آسیایی رو کسته اینجی ترکا مغولا کسته بلی حکومت میکرد. متر که شما خبر هستین بلی هندوستان کسته مغول امپایر بود بلی ایران و دیگ علاقه که در ایران تعلق بود حتی ازرجات کسته یک حصه کلان حصه ازرجات کسته اینا زیر دیستی صفویه بود که اونام کسته ترکا بود و دیگه کلان حصه عربی ملکا کسته عربی ملکا کسته و همین تر کسته یک کلان حصه مشرقی یورپ کسته او د زیری دیستی ترکای عثمانی کسته بود دیگه تو خنال مثلا مو سی دنا ترک امپایر داره که اور کسته مغرب اونار کسته مگه گن پاودر امپایر. خب دزی دوری که گن پاودر امپایر است ایر خو مطلب شما تمام شنده یعنی منیزی گو چیز ما درو اضافه نمونم برای اینالی منیزی او انگلی زیر که ما میخوایم اینجا اضافه کنم او چیز است که دزو دوران که تجارت مشود منیزو دو اهم فکتر است که او دو فکتر مو باید وقت که مو بفهمی بس مو بفهمی عاملی شکستی آزرار بلکه ما بتا سه عامل مگم سه فکترز کسته مطلب مور کرکت است مطلب بهتر شکل چی مو گفته میتن. خب عامل اول چی ترسته که د زود دور تجارت مطلب کسته چرا تجارت خب بنیادی یک تجارت کسته که یک انفراسترکچری تجارت که است مشه او بله ترانسپورت است تو کدام مینزی میډیمزی ترانسپورت نه انال د دور از مو کلانترین ترانسپورتی که دمنی دنیا مش استام کلانترین تجارت که مشه او دمنی سمندر مشه منی کانتینر منی از کنتینرز که استم مشه شما خبر هستین که از پیش ما بلیزی ویدیو جور کردم بلیزی ټاپیک کسته جور کردم کشتی است که منی از هزارها دانه کنتینر داره که منی هر کنتینر تو شما حساب که پورا یک دکان کسته فیت میتن منی یک کنتینر کسته دیگه بلیزی که کنتینر ببره تو یک ملتی پل ویل والا کسته گفته از مو کسته که دا ویلر یا ما خبر نیم که ترکا چند دنه ویل داره خلاصه کسته از نارمل گاڑی که صرف 4 دنه ویل داره از اون نه که دوگنه شی زیادتر مو کسته ویل داره ویل اینجا مطلب مقصد از مو کسته ټایر داره او کټ ترکا دیگه یک دنه کنټینر کسته کش کده بال مبره دیگه مطلب مو سایز کنټینر کی تو کنی بس چند هزار دنه زور کی تو د بلی کشتی ویلی بس تو اندازه زده میتنی کی چطور ترانسپورت میشه د دور از مو
ما از خاطر زوی رفرنس دادم دیگه شما خبر هستین که ترین است دیو کلانشی و زو ترک سمسته که استعمال ملکایی که خوب سړکا در رنگ امریکا و که زیاتر ترانسپورت که تروی ترک که میشه منی خودی ملک البته خب از ملک برو هم در منی مکزیکو قد کانادا هم که ترکینگ کمپنی که بسیار کتر رول در منی ترانسپورت که خب او دوری که ما در او گپ میزنم که دوری گن پاودر امپایرز است او زمان که کنتینر والا کشتیا نبود نه کنتینرز بود نه کشتیا بود نه ترین بود نه گاڑی بود دیگه او زمان که خوب بس لیکن تجارت خو شد بس شما در ذهن ما خو او زمان مینز ترانسپورت چیز بود او زمان که مینز ترانسپورت که شطور بود مطلب کلانترین چیزش که یالی مثلا موگر ترک بگیری او زمان که ترک او زمان که شطور بود بس علاوه از مطلب گوڑه و خچر و خر و چیزا که هیچ چیزام بنیشی که شامل بود خب خویالی دزی دور زمو که ترانسپورت که منو ترانسپورت کمپنی است او زمان د جای ترانسپورت کمپنی چیز بود او زمان که قبایلی اشاهری بود یا مثلا که ایتر ما بگی که د زبان آذرگی که اونا کوچی قومایی که کوچی بود یک پورا قوم از که کارشی صرف ترانسپورت بود حساب کنو رنگه مادرن ترانسپورت کمپنی آوری او زمان که کوچی قبایل که بودن دیگه کوچی قبایل منی مختلف ملکا دیگه منی ایران شما خبر هستن که اونجا آذریام کوچی قبایل در عربا که کوچی قبایل داشت بلوچا که داشت بس افغانام که دزی چیزا که منی زی شامل بود دیگه یالی منی علاقه که هزارجات بود منی زیاتر منی پارتی انډیا و منی چیزا که افغانا بسیار کلان رول داشت منی چیزا که منی زی تجارت که اونا که خاص طور پر افغانای کوچی دیگه اونا که چرکی طرزی استایل شمود که مثلا شطور داشتن و خرچر و مثلا که د زبان فارسی و قاطر میگه دیگه البته قاطر و خر و گوڑه که و اینا از یک جای دیگه جای که سفر میکرد دیگه اینا کلان مینزی ترانسپورت بود که مطلب سامان از یک جای دیگه جای ببره آدم را که از یک جای دیگه جای ببره دیگه اینا مثلا که خوب دیگه اینا که حساب کنو رنگه ترانسپورت کمپنیای د جدید دوری از مو که بودن خب مطلب یک فاکتور مطلب که د ذهن چون باشه که بسیار منی برای آذره که برای کمزور بود کدوی آذره منی ضعف آذره منی شکست آذره این رول ای بسیار کلان کرداشت یک کلان رول داشت خب لیکن د زود دور کی مطلب می دوره که مطلب ما در گبی ترانسپورت شده آذرگو که حصه کم سے کم منی دو دنه امپایر زی گن پاودر امپایر بسیار اکتیو شراکت داشت ام منی قد صفویه که و هم قد مغولا و خاص طور پر قد مغولا که آذرگو دست که خاص طور پر منی زی که اینا داشتن مطلب منی مغول داشتن قد صفویه که اردو گرو که داشتن امزو خاطر سری قندار سری هرات که مطلب منیز نا که کامپیتیشن شد منیزو که مومینگ یعنی آذر که بسیار اکتیو پارتیسیپیشن در رمزو خاطر آذرگو که هم من هرات کلان آبادیا داشتن خاص طور پر اطراف هرات که و عموتر که مومینگ یعنی دمنی چیزم که قندارم که گیر دوردی قندارم که و علاوه ازو که د بلخم دیگه اینی مطلب علاقه که آذر مطلب مابینی بلخ باشه کابل هرات قندار یعنی علاقه که آذرگو بسیار اکتیو بودن و د اید جای که دو ترک امپایرای گن پاودر امپایر صفوی و مغولا که همیشه من یک دیگه که مقابله میکردن و همزه خاطر که آذرگو دزی علاقه که طاقتور بودن خب او زمان دیگه نال مثلا چرکی گاڑی نبود جاز نبود ترین نبود این چیزا که نبود دیگه اقتصادی حالاتی مردما که زیاد دیفرنت نبود دیگه از خاطر ازو که چرکی تمامی مردما که زمینداری اکثری مردما که زمینداری میکرد و مالداری میکرد بس تو دیگه او خود زیاد منی آذرگو منی دیگه اقوام که دیفرنس هم دالان که آذرگو زرخیز علاقه هم خود داشت لیکن کوهستانی علاقه مطلب هلمند دیگه لبی دریای هلمند گرد بر چه قزابادی مطلب اکثر از آذره بود دیگه همزو خاطر ما آذره همیشه که د ذهن تصور نم یک سیویلایزیشنی که د گرد بر دریای هلمند از اوریجنش گرفته تا مطلب او جایی که مطلب د منی ایران مورو جایی که مطلب خشک میشه دیگه دیسپیر میشه دریا د منی دشت که گم میشه تامو علاقه که آذره گرد بر د امزی علاقه
پوره شکست چیز داشتن مطلب آبادی آذر بوده، مثلا یک سیویلایزیشن کی آذر مو گفته میتونه تهذیبی کی آذرگی والا بوده. این کست مردمی کی ده اینجی کست مطلب پیدا شدن یا گروه کردن یا موجوده شکل آذر اختیار داره. مطلب منیزی کست هیلمند کست مطلب گردبار دریای هیلمندی بسیار کلان رول داره برای تاریخ آذر، برای چیزی آذر. خب مطلب ما یک فکتور شکست ما گفتم خوینالی دیومنه فکتور که مثلا منیزو کست بسیار اهم فکتور است او است که در زود دوری که مطلب چیزا بود مطلب یعنی سه قبایل سه دنه مطلب گن پاودر امپایرز که بود دیگه. او زمان کست درو دنیا بدلی مشد، او زمان دنیا بدلی مشد، لیکن ای آرسی امپایر کست مثلا کست درو پیر مشدن، درو فرتود مشد، پوسیده مشد، در فارسی زبان میگم تا پیر مشد دیگه. درو کست کمزور مشدن، درو کست ضعیف مشدن. دیگه طرف دنیا کست مغرب درو کست اونا نو طرز تجارت کست اختیار کرده، اونایی کست بنیادای کمپانی ها کست میشتن مومینگانی که مثلا کست خاص طور پر مردمایی که از اسپین است، از پرتغال است، از بعد باز انگلند است دیگه. اینی نیشنز کست اینا چیکار نکی مثلا کمپانیا جور نو کمپانیا کست تجارتی کشتیار کست ریمونه و تجارتی کشتیا کست در قد مختلف ملکا کست انترکشن مونن ایدیا میگرن اسلحه پیدانن گن پاودر میرن. خلاصه اینی نو طرز تجارت دیگه، نو ساینس و نو اسلحه اینی چیزا کست چیکار نکی گلوبال ترید کی مشه، در تجارت جهانی کی مشه یک کست تیلت مونه، مثلا کست طرف مغرب کست وزن چی زیادتر مشه، اونا کست استه امیرتر مشن و سیلک رود کی بلد لاینی آذر ملک آذر بوده و بلد لاین آذر بوده. از خاطر ازی که آذر د یک اوت نقطه بوده صحیح، مثلا کست د مین را نبودن، مثلا د غولی شهرک نبودن، لیکن دوزو دور ما گفتم که منی اقوام کست زیاد دیفرنس نبوده از لحاظ اقتصادی کست، چرکی تمامیش زمینداری میکرد و مالداری میکرد. منی زمینداری و مالداری تو زیاد کست زیاد فرق نمیتنی منی اقوام اقتصاد چی کست منیش زیاد چیزا نمیشه. و علاقه آذر از خاطر زو چیزا بوده که نیچرال فورترس بوده، یک قلعه مثلا کست قدرتی کست بودن. آذرگو کست ضرورت نداشتن که کٹا کست قلعه ها برای جور کنن، کوایش کست خودی مثل قلعه وری کست برای قومش کست کار میکردن. خوازون تو میتونست لشکر بیری در میدان کست جنگ کنی، منی چیزا کست حصه بگیری، غنیمت بگیری، لیکن واپس که تو طرف خانه خموری تو در منی قلعه های نیچرالی کست محفوظ منی. خود تا او زمان رکی ساینس نماده مطلب نو ویپنری ما تجارت جهانی و د فول مغرب کست چینج نمونه ای برای آذر کست ادوانتیج بود. ملک آذر علاقه آذر بلی آذر محفوظ بود، چرکی علاقش این اکسیسیبل بود و علاقه کست سخت گذر و چیزا. بس امزو خاطر کست آذرگو یک خوشحال زندگی از خاطر زی داشته، چرکی امن بودن و چرکی زیادتر علاقه دیگه کست ناامن بودن، زیادتر جایی که مثلا جنگ مشده، فساد مشده، شرای کٹکی بوده، منی دشتی علاقه بوده، منی چیزا بودن، جنگ مشده، فساد مشده، مردمایش کست کشته مشده دیگه. علاقه آذر کست قصد جنگ و فساد نموشدن، چرکی علاقهش کست محفوظ بودن، کوهستانی بودن و گفت از لحاظ اقتصادی زیاد چیزا نبوده. او زمان امنیت برای مردم کست زیادتر اهمیت داشت. امزو خاطر کست آذرگو بسیار دمانی علاقه خوشحالتر، کمفرتیبلتر، مثلا راحتتر کست زندگی میکرد نسبت دیگه جایا کست دیگه. او چی زمان کست مطلب آذر کست طرف ضعف موره او زمان که آذر از منی تای زمانی که مطلب گن پاودر امپایرز بوده، خو آذر پارتیسیپیت بوده منی قد گلوبال، چرکی اینا کنکشن داشته دیگه. چرکی مغول امپایر اینجی بوده، اینج کست صفویا بودن و اینا کست اردوش کست سری قندهار و سری بامیان، سری هرات، اینا کست میشه من یک دیگه کشمکش داشته. آذر د غولی از این کشمکش کست میشه کست بوده و اکتیو پارتیسیپینت کست منیش بوده. امزو خاطر هر چی منی اقتصاد چم شامل بوده، منی پالیتیکس چم کست شامل بوده، منی هر چیزی که در دوران کست آذر مطلب شامل بوده، باوجود از که علاقهش کست محفوظ ترم کست بودن. خب دیگه اینالی که گن وقتی که مغربی ملکا مثلا کست طاقتور میشه مثل اسپین، مثل پرتغال، مثل برطانیه وری، وقتی که اینا کست طاقتور میشه و اینا کست گن پاودر امپایرز را وقتی که اینا شکست میدن دیگه، اینجی کست
اقتصادی جهانی کست از تمام کلان تجارت جهانی که موشه اونا کست از منه خشکی یا از منه سیلک رود از منه شهرهای ابریشم ای ترانسفر میشه در منه سمندر مورد اکثری تجارت های جهانی کست در منه سمندر شده شروع میشه. پس او علاقه آزره که ده تایی زور کست ادوانتیجیس بود برایش کست یک قلعه قدرتی، یک نیچرل کیسل، یک نیچرل فورتریس وری کست برای آزره که بود. وقتی که سیلک رود ممره و آزره چر که فول از سمندر دوره و تجارتا چیزا میشه، امزو خاطر کسته علاقه آزره کسته از تجارت جهانی کسته ای کسته دیسکنکت میشه. وقتی که دیسکنکت میشه اینی کلانترین مفروضه از مسته. وقتی که علاقه آزره دیسکنکت میشه دیگه آزره کسته از دیگه دنیا که مثلا که کٹ کی میشه، واحد رابطه آزره قد اوتساید ورلد کسته تروی کوچیا کسته ممنه و چر کی تجارتی جهانی که تو که یک فکر دیسکنکت دی استی کسته تو خاندگی کسته زیاد تو مورنه خاندگی غربت مطلب کسته مردم استی غریب میشه هر نسل که تیر میشه مردم غریب و هر نسلی که تیر میشه مردم تجربه های پیشنه چرکر که دغم کوری خمونه دغم شکم خمونه از تجربه های پیشنه نسل گم میشه خاننده کست است دیسپیر میشه ماهر آدم کست دیسپیر میشه و آدمایی که واقعا سوچ دارن فکر دارن تارت ولا اون کس چرکر کس خالی دغم شکم خمونه غربت که منی علاقه از رمایا او کست از منیشی مثلا کسته لیدرشپ از منیش موره، از منیش کسته علم موره، از منیش کسته صنعت و تکنولوژی هر چی خاص که مطلب دمزو دور مطابق دور خوب اونا تمام از دست کسته دیسپیر میشه و کوچیا باوجود ازی که مثلا پوره امزی علاقه مردمی علاقه کسته غریب میشه. وقتی که مثلا کسته چرکی تمام دولت رزی طرف غرب کسته مبره طرف علاقه کسته مبرزی علاقه کسته چرکی علاقه کالونایز نه دیگه امزو خاطر کسته خوب پوره مردم کسته معیار زندگیش کسته تام بره، لیکن آزره چرکی فول د کنجک بوده آزره زیادتر ضعیف میشه. امزو خاطر کوچیا نسبت د آزره طاقتورتر میشه خاطر ازی که اونا رابطه داشتن قد بریتیش راج وقتی که هندوستان بریتیش راج اسپیش مغولا میگره اینجا بریتیش راج قایم میشه خوغانای کوچی کسته تهانوز را کسته میمادن رفت آمد داشتن. امزو خاطر اینا نه صرف قد انگریزا کسته وابسته داشتن منی ریلیونت ممنه د دوری پولیټیکل چینجز د زو دور ریلیونت ممنه قد اقتصاد زو دور آشنایی اختیار نه قد نو ویپنری قد نو هتیارا کسته دیگه این تمام چیز کسته افغانای کوچی کسته خاص طور افغانا را مثلا کسته خاص طور پر افغانای کوچی را افغانا ان جنرال خاص طور پر افغانای کوچی را مثلا کسته طاقتور نه و او طاقتی که اونا که آزره ضعیف میشن جنریشن نه طاقتور میشن نسبت دزنا کسته دیگه اونا کسته آزرگور اکسپلویت کدو کسته شروع منه بزنجو خاطر کسته مو از تستی کسته مو مینگرنه کی منه دیهاتا مثلا آدم بکش یا مطلب آدم دوزی کنو انسلیف کنو یا مثلا کسته آزرگو کی مطلب فصل چی ناکام شنه یا منه غربت بوره تستی کسته اوتر ناانصافی ولا قرضا بدی زمین شکسته د سر شکسته قبضه کنو خلاصه کسته آزره که یک زمان فول اکتیو بود مطلب از خاطر غربت سوشل دیسینتگریشن معاشره آزره کسته غربت استه میدان خانایش کسته کمزور میشه ضعیف میشه چرکی اقتصاد کسته برش نمونه از دیگه دنیا کسته کٹ میشه ناخواندگی کسته بلیشی چیزا میشه تمام وجوهات از نا چیز است تمام کلانترین فکتر اینجی کسته کٹ بودوی آزره از باقی جهان است چرکی تو اگر از منی تجارت جهانی گم شدی تمام چیز نو آیدیاز که برو بدن میشه نو تکنولوژی که برو بدن میشه سیاسی تبدیلیایی که برو بدن میشه تمام شکسته تو کٹ میشه دیگه امزو خاطر کسته آزره کسته بسیار دیپندنت میشه برای زی کمیونیکیشن قد اوتساید ورلد کسته بلی دنیای کوچی کسته و کوچیا کسته د ترویزی کسته آزرگور خوب اکسپلویت نه و امی افغانای کوچی هی کسته بنیادی نو چیزا کسته نو استیت کی جور میشه مثلا کسته حساب کنو کی کور زور کسته امینا کسته جور اگر چی منیزی آزرم هلپ کردن ازبگم هلپ کردن تاجیکم هلپ کردن به هر حال و منیزی فکتری میشه که مطلب صفویا که بعد صفویا قاجاریا ما اونا کسته کمزور میشن ضعیف میشن دیگه مطلب حکومت ایران کمزوره من هندوستان کسته حکومت کمزوره بریتیش راج کی ما دیگه تمام از این فکترها کسته
کردار دانه بریزی که مطلب یک نو استیت که اینجا جوش یک نو ملک جوش نه دنام افغانستان کسته که امروز روز که مطلب افغانستان جوش ده دیگه قسمت ازرا کسته بخت ازرا کسته میگشته دیگه ازرا کسته تی پایشت مور کمزور مشه دیگه باقی قتل عامی که د دور عبدالرحمن میشه ور خوشم خبر است ضرر دزمنی که ما منیزی ریپیت کنم چر که ویدیو کسته دردراز میشه و مو کسته خی اصل فکتر شیخ پس اصل فکتری که در نظر از ما منیزی کسته کلانترین کردار ادامونه او کسته کټبودوی ازره کسته از تجارتی جهانی است دیگه اینال مثلا ای مفروضه از ماسته که منیزی با چرکی باز از رگو ایتر مگه کیار از رگو کسته نه تنیس دمنی ورلد پاور کسته چیزا کنه مثلا دمنی یک طرف زاری روس بود یک طرف مثلا کسته برتانیا بود امپایر برتانیا بود مثلا کسته دغه د غول کسته ازره ساندویچ ازره کسته طاقتی چیز ازره نه تنیس کنیکت کنه قدارو طرف ازره چر نه تنیس کنیکت کنه از خاطر ازی کی ازره از منی گلوبال ترید کی تو برو بدرشتی نه تو زبانی دیپلماسی کسته یاد داره نه تو تجارتی نه تو تجارت دی خو نه تو پیسه داره نه تو نه نالج چرتو داره نه ویپن چر داره نه چرکی معاشره او تر چیزا مشه منیشو خز غربت مطلب منیشو خز یاد ده کی ام ارگنایز کدوی مردمان خو سخت نخ مال مردمان تو ارگنایز کنی خو خوراک میخواه اسلام میخواه پوشاک میخواه خانه میخواه دوایی میخواه تمام چیزا خو ریسورسز میخواه پیسه میخواه وقتی که تو نداشتی باز استستی معاشره کست تیپ میشه تای پای میشه خو دیگه در نظر از ما کی و چیزی که مطلب شکستی ازره که میشه صحیح مثلا یک گلوک فکترا ما درگو مگه یاری ازره خلا وزو ازره بغاوت کرد یا افغان کسته خانی ازره گرد خلاف ازره کست استعمال کرد یا حکم جهاد د دیگه زر طرف بری ازره لشکر کش کرد تمام از فکترا صحیح لیکن اصل فکتر از تمام کلانترین فکتر یود کی ازره از تجارت جهانی که منتج شد از بز ساینس تکنولوژی کی د دنیا تبدیلی آمد از او بخشش باش از او کسته بی خبر کسته مند از نو تجارتی تبدیلیایی که میماد مطلب دوری کمپنیا دوری کارپوریشنز که میماد آزرگو نه صرف یاد گرفت هنوز را یاد نگرفتن آزرگو کسته پس نخاندگی بود غربت بود و تبدیلیایی که دنیا هم شد آزرگو قد تبدیلیای دنیا قد دنیا هم قدم تر تو که قد دنیا هم قدم نه رفته نتنستی بس دنیا بلیت لغت نه دیگه تو تایپای میشی دیگه نی کلانترین فکترز است در نظر از ما که باعث شکست ازره شده خب مطلب ما مفروضه خور کسته اینجی برای دوستا کسته اینج پیش کردم شما دیگه مطلب میتونم یک کم فکترهای دیگه شم بگم لیکن در نظر ما کسته دراز میشه ما اینجی کسته بریک میگیرم مطلب کسته اینجی ویدیو را اختتام میرسانم دوستا خو معلوم دار است که وقتی تو یک مفروضه پیش یک نظریه که مثلا تو پیش مونی باز لازمی نیست که تمام سیمیلر پرسپکتیو داشته شما اگر در نظر شما ما که منیزی گو خامی داره مطلب ضعف داره یا کمزور است یا فر مثال کسته باز اکسپلینیشن میخواه یا کی فر مثال کسته شما اعتراض دارین سوال دارین هر رنگا مطلب کی مطلب شما میتونین کنتریبیوت کنین دزی یا مطلب شما گو نو ایده دیگه دارین یا نو خیال دیگه دارین ما کسته خوشحال میشم که بشنوم یک جهان تشکر